بسم الله الرحمن الرحیم. شروع میکنیم و شما به درس بعدی خود که امروز عملی بخیر پرکتیکال لب داریم و شما امروز میتونیم و شما دو کمیتر با هم برقرار بسازیم. طور برقرار بسازیم با آن آی پی آدرس میتیم و آی پی آدرس برشان میتیم. بعد از آی پی آدرس این طور با هم وصل میکنیم. بعد از وصل کردن بازی ها را چک میکنیم که ارتباطات بین این دو کمیتر وصل است یا فعال است یا نیست. خب میای مشمال کمیترهای خود مشمال چک میکنم. ما دو کمیتر اینجا دو ویندوز داریم در ورچوال ماشین. یک ویندوز ما مکمل ویندوز سرور داریم و یک ویندوز ویندوز 7 از 7 است. این طور را میخواییم فرض کنیم که دو فیزیکی فعلا موشی کار میکنیم. باز ما عملیش هم و فیزیکیش هم با دو کمیتر از طریق ریموت میتونیم و شما یک کمیتر با کمیتر دیگر رو وصل کنیم. عین گپ است. حالا شما فعلا میبینین که این ویندوز 7 است. در ویندوز 7 میتونیم و شما با ویندوز سرور دیگر کار نداریم، فقط ارتباط برقرار بسازیم. ما چون آی پی آدرس ها رو خواندیم، آی پی اقسام کلاس هاش خواندیم، حالا فقط میخواییم که اینها را با هم چی کنیم، ارتباط بدیم. خب این ویندوز 7 ماست. میاییم از چند طریق بالای مای نتورک پلیس. اگر این نباشه شما معمولا پرسنالایز بعد از پرسنالایز شما معمولا در قسمت دستای بایکنس شما معمولا آگاهی دارین. در اینجا ما بعض اوقات اگر نمی باشه مثال نشانش با سر از اینجا کلک میکنیم. از طریق قضی میتونیم ما شما دستاپا آیکن های روی صفحه خود چی کنیم بعد دست بیاریم. مثال حالا فعلا ما شما مای نتورک پلیس در روی صفحه است. نتورک پلیس به این معنی است که ما از طریق قضو میتونیم چی کنیم شبکه خود برقرار بسازیم. فعلا چیز فعال است. اگر تک آفش کنم اوکی کنم و از روی صفحه است بین میره. خب چون این فعلا فعال است ما داریم نیاز به این دیگه نداریم. پس این کلوز میکنیم. میایم بالای از این راس کلک پراپرتیز. یک کمیتر را چطور آیپی دارد بتیم. فقط ما شما لائن ها وصل است. در سویچ وصل کرده میشه. دو کمیتر میایم در این قسمت. در اینجا برای ما نشته است پابلیک نتورک لوکال ایریا کنکشن. از این طریق و همچنان چینج اداپتر سیتنگ ما شما لن کارت در کمیتر خود انستال کردگی داریم نی. اینی لوکال ایریا کنکشن است. از این طریق سرش راست کلک میکنین شما میایم پراپرتیز. در پراپرتیز در این قسمت ما از آی پی ورژن 4 چی میکنیم استفاده میکنیم. سر از این کلک میکنیم پراپرتیز. اینجا من قبلا آی پی دارم. سر از کلک میگیرم آی پیش از بر میبرم. میایم ما شما کلاس ها رو دیگه خواندیم. کلاس A B C D E که D is باش ریسرچ است. A stack B stack و C. میایم از کلاس C مختصر استفاده میکنیم که آغاز شروع آی دی اش 192 168 68.0 ای کمیتر خدا میتیم دو یک ویندوز دیگه خدا میتیم. با مجرد اگر ما سر سبنت ماسک زی کلک کنم با ما کلاس هایش نشان میکنه که کلاس سی دارای سه نتورک و یک هوست. هوست به این معنی است که قابل تغییر است ولی نتورک قابل تغییر نیست. ده هوست تعداد کمیترهای ما بیان میشه. هر قدر کمیتر داشته باشه میره مطور پیش رفته میره. خیلی اوکی میکنیم فعلا کلوز میکنیم. وقتا کلوز کردیم پاسی رو بک میکنیم. طریقه دیگهش وقتا که شما در مای نتورک راست کلک میکنین از این طریقه بیشتر برشان گفتم امیر باز میکنین. از اینجا د دیتیلز از این شما آی پی تان هم میبینین آی پی ورژن 4 2 و سبنت ماس 6 و یک معلومات مکمل درباره آی پی ورژن 6 و دیلیسی ها میدید. خواهی نظام رو کار نکنین فقط امقه میخواین که آی پی بتین باز پراپرتیزش میرین امو گپ آی پی ورژن 4 یا دبل کلک سرش کنین یا مستقیم پراپرتیزی اون همون طریق میتونی شما استفاده کنید. خب پس ایرام کلوز میکنیم ایرام کلوز میکنیم. اینجا شما ببینید سند ریسیف داره فعلا. اینه وقتی که آی پی برقرار شد و باز دیگه سند ریسیفش فعال میشه یعنی هم سند کدام میتونه هم ریسیف کدام میتونه. کلوز این هم کلوز دیگه طریقش هم راست کلک سر از این لوکالیا آیکنکش مای اوپن نتورک باز اونم رقم میتونه شما اون هم لوکال ایریا یا چین اداپتر سیتینگ. خب یک کمیتر ما شما آی پی دادیم. میم سر کمیتر بعدی خود. این کمیتر ما ویندوز سرور 2008 است. در این قسمت این هم این همه تار چی داره؟ نتورک پلیس داره. عین گپ.
راس کلک میکنیم پراپرتیز. بعد از پراپرتیز ازی میاییم ما شما اونمو طریقه فرض کنید که یک کمیتر دادن میاییم بجان کمیتر دیگه چون شبکه وصل است لاینا در سویچ وصل کدگی است کل چیز آماده است میاییم در قسمت ویو کمپیوترز دیوائزز به این شکل ها میتونید یک کنکت و نتورک کمیتر به این شکل ها میتونید شما نتورک های دارم براتون نشان میتونید چون ما نتورک نداریم و از طریق اینی طریق هم است که ما شما کنکت نتورک وصل میکنیم با یک نتورک خدا میبینیم چه قسم ما داریم شبکه داریم نداریم خب اینال ما میخواییم که آی پی ادرس بتام اینجا زیاد است سیستم شنوزا ما شما کار نکردیم دگاشه فقط همقه کار میکنیم که درباره کنکشن های ما اینجا نشان میده چقدر کنکشن یاد داریم اینجا به این شکل میه این برنامه چی است مکمل نتورک شیرینگ یا منیج نتورک اینجا پایین میاریم سعی کنیم در ویندوز 7 فرق میکنه در ویندوز سرور در ویندوز سرور منیج نتورک کنکشن داره و در اون لوکال ایریا سرک خب میاییم در این قسمت باز نمی هم یک آیکن لوکال ایریا داره سرزی راست کلک پراپرتیز آی پی ورژن 4 پراپرتیز این سرزی یوز ده فالوینگ آی پی ادرس ایران کلاس سی باید بتیم اگه کلاس ای شبه خود کلاس دو شبکه مختلف میشه با هم ارتباطات وصل نمیشه 192 168 دات 0 این ها لیرشن میتیم یک میتیم این همه طور کمیتر ها را آی پی ادرس یک کمیتر دگه میه 3 4 5 6 تا 255 این چی میشه؟ 255 دگه پیش نمیم چون هر هست ما که تعداد کمیتر بیان میکنه او چیست تک و ما قابل تغییر است یا تعداد کمیتر نشان میتیم اوکی میکنیم کلوز میکنیم یا را هم کلوز میکنیم تمامش مکمل خب این حال ما چطور بفهمیم که کمپیوتر ها با هم ارتباط گرفته ما در قسمت یک معلومات ما برتان در نوت پد میتونم ما از کلمه در رن در CMD خودش یک صفحه داس است که به نام کمند منیج یا گفتم میدانید که دسک آپریتینگ سیستم است که میدانید استفاده کنین این خودش CMD به این معنی است که منیج و دسک گفتم میدانید ما شما این را CMD خودش یک صفحه سیاس صفحه داس است که از طریق تمام تنظیمات و عیارسازی و ارتباطات از طریق از اون میبینیم و ما از کلمه پینگ استفاده میکنیم پینگ به این معنی است که شما رابطه را پیش پاکت دیگهش انتگریتد یک بسته است که تمام تغییرات انتگریتد یعنی قابل تغییر یا تمامش شما چی میکنین با وصلی پینگ میتونین که کنکشن ها را چی کنین فالو ایار بسازین خب وقتی که ما پینگ ها میتیم پینگ باید ما اینی کمیتره که فعلا از او کمیتر دگر آی پی شد بتیم مثلا 192.168.0.2 در کمیتر خود از او را میتیم اگر بر ما reply.reply.com کار ما موفق است وصل ارتباط داریم اگر timeout. به این معنی است که میشه که لاین خطا خورده باشه و یک کمک میشه فایروال دیوال آتشی ما اگر دیوال آتشی فعال باشه رابطه را برقرار ما ساخته نمیتونیم پس این حال میایم شما زود تکذایی را چی میکنیم در رن میاییم اینجا از این طریق هم شما میتونیم پنگ نشتر میکنیم از طریق CMD میرین نشتر میکنیم که پنگ 192.168.0.2 انتر کو اگر رپلای به ما داد این رو سعی کنیم یک چند دقیقه وقت میگیره رپلای اگر رپلای دستینیشن داشت رابطه ما برقرار بین زیاد چی نیست نیست پس این رو سعی کنیم باز یک بار دیگه پنگ میکنیم شه اینی رپلای میایه ولی اینی جا اگر بایتس نشته شد رابطه برقرار است اگر نشته نشد بفهمید که اینی رابطه ما نداریم destination host unreachable یعنی دسترسی شما ندارید یک بار میریم چک میکنیم فایروال از ایره فایروال از ایره کجا میریم در این قسمت میبینیم که دیوال آتشیش اگر فعال بود ایده تا رابطه برقرار کردن نمیتونن
دیوال آتشیش در این قسمت فایروال است. اینجا ای را چی میکنیم ما شما؟ آف میکنیم در قسمت ترن آف فایروال. در اینجا ترن آف است یا ترن آف است یا ترن آف است. اوکی میکنیم. و در قسمت از اینجا میریم فایروال شفال میکنیم. میبینیم فایروال را ببینیم که ایچی داره. اینجا نشته است turn off firewall یا آنش کده میتونه آنش کنین رابطه نیست کسی نمیتونه داخل شبکیتان شده یه خوبیش است این یا ماف است. خب میریم از او این را پینگ میکنیم درن میم اینجا cmd پینگ 192.168.0.1 این حال چکش میگنیم باید این تو بایتس بیه ریپلای بایتس اگر آمد خوب اگر نامد وصل ما فعلا رابطه برقرار نیست. خب سکنین میم این حال چک میکنیم رابطه لاین ما از پیش ما اگر کم توم در سویچ کم ننداخته باشیم یا بعض اوقات مثلا سعی چکش نکرده باشیم لاین ها مشکل داشته باشه رابطه رو با ما چی میکنه اند چه بر اینا یک بار ما شما لاین ها درست کردیم تمام شد تنظیم کردیم چک میکنیم که کمیتر ویندوز 7 که داره آیا با ما داد ای نه اینی بایتس که آمد ریپلای بایتس بفهمیم که رابطه ما 4 پکت ها 4 پکت با ما 4 ریپلای میده اگر در جریان از یکیش قطع میشه بفهمیم که رابطه بینشان قطع است مثال بعض اوقات لاین قطع میشه برق میره اینی بایتس اگر اینجا هم رپلای میده از 91 میگه دستینیشنش که ما دستینیشن اونوس که ما خود ما سورس هستیم و دستینیشن از هدف میگه به او طور رسیدگی نمیتونه امکاناتش چیز مشکلاتش اینه یا لاین میباشه یا بعض اوقات ما شما کنکترهای ما درست نمیباشه سعی لاین درست نکردیم ولی که درست شوه باز برای شما بایتس اینی در 32 بت هر هست ما 8 32 هر پکت ما 8 بت چی میگنه ترانسفر میکنه و ما مکمل ریپلای میده این حال وقتی که ما در ویندوز در کمیتر دگه بریم که ویندوز 7 داره اینجا هم یک پینگ کنم برای ما ریپلای میده این حال با ما رابطه بین ها چی شد برقرار شد اینی به این شکل است که ما میتونیم آی پی آدرس بتیم آی پی آدرس به این شکل ما چک کنیم درست هر وقت که خواسته باشیم کمیتر دگر چک کنیم پنگ نشته میکنیم یک سندو و از این طریقه هم میتونیم ما شما در قسمت رن میم نشته میکنیم پنگ 192.168.1 از این طریقه هم برای ما چی میکنه ریپلای بایتس و این هم میتونیم مستقیم از اینجا به در رن اید در سیم دینا رو نشته که پنگ 192.168.2 برای شما چی میکنه رابطه را برقرار میسن اگر ما بیایم در این قسمت ما یکی از این فایروال های خود چی میکنم فایروال آن میکنم دیوال آتشی خود چی میکنم آن میکنم دیوال آتشی را آن میکنم سر از یک کلک میکنم رابطه را چی نمیکنه رابطه آف میشه شما همیشه در نتورک وقتی که میخواین نتورک را ستاپ کنین همیشه فایروال هایتان متوجه باشه بعد خود کار نمیشه کلیتان در این نمیگرده که این همی فایروال آن است یا آف همیشه کوشش کنیم وقتی که آن بود اوکی بلاک آل اینکامینگ کانکشن کلش چی کو به ما بلاک پس این رو اوکی میکنیم همیشه این گپ در نتورک وقتی تنظیم نتورک ابتدایی تان است همیشه فایروال تان است اگر فایروال باز یک دیوایز کلان مکمل است که شما با دلایل دست تنظیم میکنید در کمیتر تان اگه فایل بود کسی نمیتونه با شما برسه نه ویروس میه و نه کدام مثلا اتکس در شما اکر تدان عمله میکنه ولی فایروال خودش یک پروژه است که یک پی اف سنس فایروال است که شما دو سافتویر است که بازو علایده و را ستاپ میکنین که یک لاین که از او وصل میکنین که از بیرونی نمیمانند ما شما قبلا این را کار کرده بودیم این حال سعی کنین ما اگر برم در این پنگ کنم دوره چی میتونم؟ قد از او ارتباط دارم این حال میرم چک میکنه میره در قسمت ویندوز میم اینجا یک چک میکنین یک باید با ما دیگر رپلای نده از او ما قد از یه تو این دیدین ریکوست تایم اوت پس شما ریکوست داری من داد چندین جا میل کیبل یار میدین بالاخره کیبل یار دیدین وقتی که نشد شما آخرین کارتان که نمیست شما در قسمت میاین فایروال
بعد از فایروال، فایروال تانا چی میکنین در این قسمت؟ دیوالاتشی تانا آنف میکنین که تا بتونک او که شما دیگه شبکات که شما چی داشته باشن رابطه یا رابطه را با که شما برقرار بسازن. پس ما شما اینجا میم آخرین بخش ما میز که سر ازی کلک میکنیم ایرا آف میکنیم، اوکی میکنیم، اینال ایرام کلوز یار آف میکنیم، میرم ایناله کدرزی چک میکنیم، ایناله پنگ میکنم ببینیم که ارتباط ما چی شد برقرار. خب این بود درس امروزی ما شما که تانستیم آی پی آدرس بتیم کمیتره رو برقرار بسازیم، چطور میتونیم برقرار شد و چه قسم بعض اوقات ما شما از استفاده میکنیم که رابطه بین دو کمیتر برقرار شد. اگر نشد بعض امکانات هم میبینیم لاین سویچ یار کلش تنظیمات بالاخره آخری فایروال های خود چی میکنیم؟ ست میکنیم، اگر آف بود آنش میکنیم، آن بود ضرور بود آفش میکنیم تا رابطه بینشان چی شود؟ برقرار شود. و سلام.